دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلینگ خوش اومدید. دیدید وقتی هواپیمایی سقوط میکنه، بعد از عملیات نجات سرنشینا، پلیس به دنبال جعبه سیاه هواپیما میگرده تا آخرین مکالمه خلبان و اطلاعات لحظات آخر قبل از سقوط رو به دست بیاره تا بتونه علل سقوط رو پیدا کنه که نقص فنی بوده یا یک عملیات تروریستی. 45 سال پیش در ایران انقلابی شد که در نتیجه اون نخست وزیر 12 سال و نیم آخر حکومت پهلوی به اسارت انقلابیون در اومد. از قضا نخست وزیر سابق در روزهای ملتهی به انقلاب تو بازداشت حکومت پهلوی بود. امروز می‌خوایم در این ویدیو به این معمای هویدا بپردازیم. اسم این ویدیو معمای هویدا، قربانی یا جعبه سیاه. امیرعباس هویدا با 12 سال و 6 ماه نخست وزیری از بعد از انقلاب مشروطه بیشترین دوران صدارت در تاریخ معاصر ایران رو دارست. امیرعباس هویدا بعد از 12 سال و 6 ماه تصدی پست نخست وزیری در 16 مرداد ماه سال 1356 از سمت نخست وزیری برکنار شد. بعد از اون جمشید آموزگار به عنوان نخست وزیر انتخاب شد. در کابینه جمشید آموزگار هویدا به عنوان وزیر دربار منصوب شد. در 18 شهریور سال 1357 یک روز بعد از اتفاقات میدون ژاله تهران، هویدا از وزارت دربار هم استعفا کرد. از این تاریخ به بعد سیر سقوط امیرعباس هویدا سرعت بیشتری به خودش گرفت. 2 ماه بعد هویدا توسط ماموران ساواک بازداشت شد. واسه رسیدن به اون روز 2 راه وجود داره. یک روایت و یک سند تاریخی. روایت اول در 17 آبان سال 1357 خورشیدی، محمد رضا شاه پهلوی چند نفر از مشاورانش رو به جلسه احضار کرد که فرح پهلوی هم حضور داشت. مهدی پیراسته، جواد شهرستانی، هوشنگ نهاوندی، رضا قطبی، حسن پاکروان و علیقلی اردلان که تازه به وزارت دربار منصوب شده بود هم در جلسه شرکت داشتند. جلسه با موضوع نوسازی تشکیلات بنیاد پهلوی آغاز میشه. بعد فعالیت اقتصادی خاندان سلطنتی مورد بحث قرار میگیره. هیچ کدوم از این مباحث وقت چندانی نمیگیره. محمد رضا شاه پهلوی ناگهان دستور جلسه رو تغییر میده و میگه مدتی مشاورانش به خصوص فرمانده‌های ارتش خواستار بازداشت هویدا شدند. در این موقع از حاضران میخواد که در این باره بحث و رایزنی کنند. تو گرم صحبت تلفن زنگ میزنه و محمد رضا شاه پهلوی گوشی رو برمی‌داره و برای چند لحظه سکوت حکم فرما میشه. شاه حرفی نمیزنه و فقط گوش میده. بعد جواب میده اتفاقا گروهی هم اینجا جمعن و درباره همین موضوع صحبت میکنن. هوشنگ نهاوندی میگه که ناصر مقدم رئیس ساواک پشت خط تلفن بود. شاه بعد از چند لحظه سکوت در حالی که لبخندی تلخ بر لبش شکل گرفته بود، دست روی دهانی تلفن گذاشته و میگه اونم فکر میکنه بازداشت هویدا از شام شب هم واجب تره. دقایق بعد شاه از مشاورانش میخواد که هر یک در مورد پیشنهاد بازداشت هویدا نظر خودشون رو اعلام کنند. نهاوندی میگه که دیدگاه‌های مختلفی تو جمع وجود داشت. از جمله علیقلی اردلان میگفت چطور میشه نخست وزیر 13 ساله اعلیحضرت رو به زندان انداخت؟ با این همه رأی اکثریت بازداشت هویدا بود. این روایت نشون میده تصمیم بازداشت هویدا در جریان رأیگیری مشاوران محمد رضا شاه پهلوی انجام شده. اما سند دیگه‌ای که عباس میلانی به اون استناد میکنه نشون میده که شاه از مدتی پیش تصمیم به بازداشت امیرعباس هویدا و نعمت الله نصیری رئیس پیشین ساواک گرفته بود و اما این سند از زبان دکتر عباس میلانی. با توجه به اسناد علنی شده در انگلستان در تاریخ اول نوامبر مصادف با 10 آبان ماه سال 1357 شاه به آنتونی پارسونز سفیر وقت انگلستان در ایران در مذاکره میگه که ما چاره‌ای جز بازداشت هویدا نداریم. در مطبوعات اون زمان حملات شدیدی علیه هویدا صورت می‌گرفت و تصور این بود که اگه هویدا و یک سری از مقامات وزرا و شخصیت‌های برجسته گذشته رو بگیرن، شاید آبی بر آتش سیاسی که هر روز داشت شعله‌ورتر می‌شد ریخته بشه. ولی امروز که به گذشته برمیگردیم، سیاست غلطی بوده. پارسونز مخالفت میکنه و به هویدا اطلاع میده که اینها قصد بازداشت تو رو دارند و بیا و از ایران برو. فرصتی که هویدا بعد از زندان هم برای فرار به دست آورد. اما هویدا میگه نه، من کار خلافی نکردم. مادرم هم مریضه و اون رو تنها نمیگذارم. در دورانی که در بازداشت ساواک بود هم دولت فرانسه از طریق واسطه‌ای پیغام میده که ما میتونیم ترتیبی بدیم که تو رو از اونجا خارج کنیم و از ایران بیاریمت بیرون. ولی هویدا اون رو هم رد میکنه و میگه جیمز باند بازی برای من نکنید. من کاری نکردم. من میمونم اینجا. هویدا گمان نمی‌کرد شاه اون رو بگذاره و بره. وقتی که خبردار شد که شاه میخواد از ایران بره، اون موقع سعی کرد که از دکتر فرشته انشا، نبی خالی خودش با دربار تماس بگیره و بخواد که اونها رو هم با خودشون ببرن. که در اون مقطع دیگه به نظر میومد که شاه و ملکه رغبتی به این کار نداشتن، چون آخرین امیدشون
موفقیت بختیار بود و موفقیت بختیار تا حدودی در گروه این بود که کسانی مثل هویدا رو به دادگاه بکشونه. این جملات دکتر میلانی بود. هویدا بعد از اینکه نخست وزیر شد شروع کرد به جمع‌آوری مدارکی که به نظرش نوعی بیمه علیه دسیسه‌های مخالفانش بود که در صورت ضرورت و در شرایط خطرناک مخمسه یا محاکمه میتونست هویدا رو نجات بده. اسناد مربوط به فساد مقامات بالای مملکتی و نیز نسخه‌ای از فرمان‌های خلاف قانون اساسی بود که اونها رو در پرونده‌ای حفظ می‌کرد. این اسناد رو معمولاً در پاکت زرد رنگی نگه می‌داشت. پاکت معمولاً مهرموم بود و در صندوق ویژه امنی در دفتر کارش در نخست وزیری حفظ می‌شد. هویدا هر وقت به سفر می‌رفت، پاکت مهرموم شده رو در اختیار منشی معتمدش وجیه معرفت می‌گذاشت. میگفت اگه حادثه‌ای برام رخ داد، پاکت رو باز کن و دستورات لازم رو در اون خواهی یافت. وجیه معرفت یکی دیگه از کارمندای دفتر نخست وزیر و برخی از نزدیکان و خویشان هویدا هم از وجود این پرونده اطلاع داشتند. در شهریور سال 1357 وقتی شایعه بازداشت هویدا در تهران رواج پیدا کرد، فریدون هویدا، برادر امیرعباس هویدا، به یکی از دوستانش که نگران آینده و سلامت هویدا بود، اطمینان خاطر داد و گفت امیرعباس نگران وضع خودش نیست. برای اثبات بیگناهی خودش به اندازه کافی اسناد و مدارک جمع کرده و همه رو هم در جای امن گذاشته. اولین نشونه غیر مستقیم وجود این اسناد رو میشه در نامه‌ای که به خط هویدا در تاریخ 28 مرداد سال 1348 به مادر خودش نوشته بود دید. بخش اول نامه به زبان فرانسه خطاب به فریدون هویدا است و دومی به فارسی نوشته شده و خطاب به مادر هویدا است. مضمون هر دو بخش یکیه و در اون هویدا به وجود کاغذهای خصوصی من در 2 جامدان کوچک اشاره کرده و از مادر و برادرش خواسته که از این اسناد نگهداری کنند. کار هویدا تو گردآوری پرونده از چشم ساواک هم دور نمونده بود. اولین گزارش منتشر شده ساواک در این باره به اواخر سال 1355 تعلق داره و در اون اومده که تعدادی از پرونده‌های به کلی سری و محرمانه که نخست وزیر سابق آقای هویدا در گاف صندوق اتاق خودش نگهداری می‌کرده به بایگانی محرمانه عدت نداده و به احتمال قوی به منزل خودش یا جای امن دیگری منتقل کرده. این اسناد پرونده‌هایی بوده که به طرق مختلف در اون سوء استفاده شده یا دستوراتی برخلاف قوانین و مقررات صادر شده. در آبان ماه سال 1357 چند روز پیش از بازداشتش دوباره بر اساس گزارش ساواک امیرعباس هویدا نخست وزیر اسبق نزد اشخاصی که به ملاقات اون میرفتن اظهار داشته در زمانی که اتهاماتی به وی وارد شده با پیشبینی قبلی وقایع ایران رو که خودش ناظر اون بوده در 300 برگ تنظیم و جهت 1 نفر از بستگان خودش در خارج از کشور پست کرده که اگه روزی محاکمه شد و بر علیه اون مقالاتی در ایران چاپ کردن، همزمان با اون یادداشت‌های مزبور رو ترجمه و در مطبوعات کشورهای خارجی به چاپ برسونن. شاید هدف هویدا از گفتن این مطالب نوعی تهدید بوده. به در میگفت که دیوار بشنوه. میخواست شاه و ساواک رو از فکر بازداشت خودش منصرف کنه. خویشان و نزدیکان هویدا که از وجود پرونده اطلاع داشتند، همه به این معتقدند که محتویات اون پرونده در روزهای پرترس و لرز پیروزی انقلاب به شعله‌های آتش سپرده شده. در محاکمه هویدا هم وجود این پرونده و سرنوشت اون در دادگاه مطرح شد. رئیس دادگاه آیت الله خلخالی از هویدا پرسید که آیا حاضر محتویات پرونده رو در اختیار دادگاه انقلاب بگذاره؟ اما هویدا زیر بار نرفت و با زبانی محتاط و محترمانه پیشنهاد رئیس دادگاه رو رد کرد. اگه ساواک مطمئن نبود که پرونده از بین رفته، هویدا رو زنده نمیگذاشت. ساواک هم مثل تمام سازمان‌های اطلاعاتی هر دولت و هر کشوری بقای خودش رو به هر قیمتی شده ترجیح میده به جون هر کس و هر مسئولی، حتی نخست وزیر 13 ساله سابقش. نکته عجیب این پرونده محرمانه اینه که معمولاً موضوعی رو که 2 نفر بدونن دیگه راز به حساب نمیاد. با توجه به مواردی که گفته شد، به غیر از شخص امیرعباس هویدا، حداقل 4 نفر به صورت مستقیم از پرونده و مکان نگهداریش مطلع بودند. به این جمع کسایی رو که از طریق این 4 نفر به وجود همچین پرونده‌ای پی میبرند هم اضافه کنید. و در نهایت ساواک از وجود چنین پرونده‌ای با خبر بوده و قطعاً از سرانجام اون اسناد هم اطلاع داشتن که هویدا رو نکشتن. هویدای زنده تاریخ ناطق حداقل 20 سال آخر حکومت محمد رضا شاه پهلوی بوده. چی شد که اون رو رها کرده و از ایران رفتن؟ هویدا میتونست خیلی از مسائل پشت پرده سیاسی ایران رو در دادگاه انقلاب اون روز هر طور که دوست داشت فاش کنه. ساواک جعبه سیاه حکومت پهلوی رو به راحتی در اختیار انقلابیون قرار داد. پشت این تصمیم هیچ منطق نظامی و اطلاعاتی وجود نداره. تحت هیچ شرایطی اطلاعات محرمانه کتبی یا شفاهی نباید به دست گروه مخالف بیفته
مگر اینکه خواسته و یا برنامه قبلی باشه. اوضاع نابسامان و آشفته کشور در اون روزها رو میشه با این دست تصمیم‌گیری‌های عجولانه و اشتباه به وضوح دید. هویدا بعد از سکوتش به عنوان اعتراض در دادگاهی که عدالتی در اون جاری نخواهد شد، تبدیل به یکی از نادر جعبه سیاه‌های زنده تاریخ ایران شد که هیچگاه اطلاعات درونش فاش نشد. دوستان، در اینجا به پایان این ویدیو میرسیم و مثل همیشه قضاوت رو به شما میسپاریم. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.